به نام خدا. برای ارائه مقاله 5 در خدمتتون هستم و عنوان این مقاله رو ذهن خودآگاه و ذهن ناخودآگاه در نظر گرفتم. بدون اینکه توضیح ابتدایی داشته باشیم شروع میکنیم به خوندن مقاله، ولی فکر میکنم که توصیف بیشتر رو پس از پایان قرائت مقاله داشته باشیم. انسان در مواجهه با اشیا و انجام فعالیت‌های ذهنی انضمامی و انتزاعی دچار دریافت احساسی یا سوژه‌ای و کشف مفاهیم می‌گردد. در بازگشت از فضای انتزاعی ذهن جهت حفظ مفاهیم کسب شده به حوزه شکلی یا زمان و مکان شی باز می‌گردد و آن مفاهیم را به شی نسبت می‌دهد. تکرار این تجربه به ایجاد فضای ذهن شکلی یا شیگرا می‌انجامد. بنابراین فضای ذهن شیگرا رابط بین شکل و مفهوم است و عنصر آگاهی یا دانش در انسان محدود به توصیف روایتگونه روابط در قالب خلق نمادها و سمبول‌ها می باشد. انسان با توسعه ذهن توصیفی می تواند به بررسی تحلیلی روابط بین اشکال و مفاهیم بپردازد. در این حال با ورود به فضای انتزاعی ذهن خود به خلق نتایج و مفاهیم جدید مبادرت می کند. این بار در بازگشت از فضای انتزاعی ذهن توصیفی حکایتگونه از مفاهیم و روابط بین آنها را بیان خواهد کرد. پس می توان گفت انسان دارای ذهن خودآگاه شکلی به صورت توصیفی و تحلیلی است و همواره امکان حضور در فضای انتزاعی را به جهت دارا بودن ذهن ناخودآگاه به همراه خواهد داشت. خب بپردازیم به مقاله و توضیحات او. در ابتدا مشاهده می‌کنیم که از مقاله قبلی موضوعی رو آوردیم به عنوان نتیجه و اون بحث در مورد فعالیت‌های ذهنی انضمامی و انتزاعی هست، به خصوص تأکید بر مسئله دریافت احساسیمون و سوژه‌ای که دریافت می‌کنیم و مفاهیمی که کشف میشن. اما تأکید این مقاله مسئله بازگشت از فضای انتزاعی ذهن و دغدغه حفظ مفاهیمی که کسب شده است. خب اینجا باید دقت کرد. من احساسی رو دریافت کردم، به سوژه‌ای مبتلا شدم و مفاهیمی رو درک کردم. چطور اینا رو حفظ کنم؟ در فضای انتزاعی نمیتونم باقی بمونم. پس باید برگردم به همون حوزه شکل، حوزه زمان مکان، همون جایی که شکل و مکان شی رو میتونم دوباره مشاهده کنم و بازسازی کنم. پس میام اون مفاهیمی رو که به دست آوردم رو به شی نسبت میدم. فرض کنید من گلی رو دیدم و زیبایی رو ادراک کردم. وقتی برمیگردم به حوزه زمان مکان دوباره گل رو میبینم، به گل میگویم تو زیبا هستی. با این روش اون مفهومی رو که کسب کردم رو حفظ میکنم و هر بار که گل رو میبینم یاد زیبایی میفتم. به این ترتیب انسان با تکرار این تجربه، یعنی ارتباط بین اون فضای انتزاعی که مفاهیم رو به دست میاره و بازگشت به فضای زمان و مکان، میتونه یک ذهنی رو ایجاد بکنه برای خودش، یک فضای ذهنی که یادآوری بهش میکنه که چه مفاهیم رو کسب کرده. ما به این فضا گفتیم یک فضای ذهنی شکلی یا شیگرا. عنصر آگاهی یا دانش در توصیفی کردیم چگونه است؟ به نظر میرسه که اگر انسان بخواد
به این ذهن مراجعه بکنه و در موردش صحبت بکنه، یه توصیف، یه تعریف روایت گونه رو مطرح میکنه. ممکنه از نمادها و سمبول‌هایی هم برای بهتر توضیح دادن اون مفاهیم ارائه بکنه. توجه بکنید که توصیف رو روایت گونه گفتم، یعنی بیان میکنه که چه چیز رو دید توی فضای شکلی در اون واقعی زمان و مکانی که اتفاق افتاده و آن چرا که در فضای ذهنی به دست آورده بود رو حالا آورده و باید به شکل شکلی روایت بکنه. جلوتر بریم و با انسانی روبرو بشیم که ذهن توصیفیش رو میخواد توسعه بده، میخواد از توانمندی‌های دیگه خودش استفاده کنه. توجه کنید که در قسمت قبل روایت‌هایی که ارائه میشد گزاره‌هایی داشت به صورت اگر این آنگاه آن، در حالی که یک انسانی که دچار توسعه ذهنش هست دنبال چونی و چرایی هست، به دنبال چگونگی و چیستی هست. یعنی میخواد روابط بین اشکال و مفاهیم رو تحلیل کنه. در این حال میتونه دوباره به فضای انتزاعی ذهن خودش برگرده و به خلق نتایج و مفاهیم جدید دست بزنه. پس میبینید که این بار اگر بخواد در رابطه با یافته های خودش صحبت بکنه، توصیفش حکایت گونه خواهد بود. یعنی از چیستی و چگونگی و علتیابی، مباحث علت و معلولی شروع خواهد کرد و سعی میکنه که به شکل یک توصیف تشریحی روابط بین اشکال، روابط بین مفاهیم رو بتونه بیان بکنه. من اینجوری نتیجه گیری میخوام بکنم که انسان ها دارای ذهن خودآگاهی هستن، اما شکلی است، ولی دو گونه عمل میکنن. یا آن چیزی که به عنوان دانش تلقی میکنند به صورت توصیفی است که این ساده ترین نمونه بیان دانش هست، و یا این که تونستن تحلیلی انجام بدن. در اون صورت باز هم ذهن خودآگاهشون شکلی هست ولی یک نمونه توسعه یافته است. خب در مقابل پس ذهن ناخودآگاه کجاست؟ آنجایی که اون فضای انتزاعی وجود داره که توی اون فضای انتزاعی ما دوچار وحی و الهام میشیم. یعنی آن چیزی که در ابتدای امرم بود، یعنی وقتی من به طور مثال آن گل رو دیدم، اثری که بر روی من داشت، احساسی که کردم و اون احساس زیبایی بود، اون در اون فضای انتزاعی به من الهام شد و به من گوش زد شد. من کار خاصی انجام ندادم، من فقط احساس کردم. بنابراین من این فضا رو فضای ذهن ناخودآگاه نامگذاری کردم. من از وقایعی که اونجا میگذرد خبری ندارم، فقط تحت تأثیر اون قرار میگیرم. بد نیست که برای یک تشبیه این گونه در نظر بگیریم که زمین و آسمانی وجود داره. زمین رو به عنوان ذهن شکلی در نظر بگیرید و آسمان رو که مافوق اون هست به عنوان ذهن بیشکل در نظر بگیرید. همچنان که آسمان میتواند در هنگام بارش باران زمین مرده رو، زمینی که فرض کنید بیشکل هست از جهت اینکه گیاهی بر روی او سبز نشده، وقتی باران فرو میریزه میبینید که همون زمینی که به نظر مرده میومد و شکل خاصی نداشت، بر اثر ریزش باران که تمثیل دریافت وحی هست دچار زندگی شد، دچار رنگ ها و شکل های متفاوت شد. یعنی این پتانسیل رو داشت که آن قطرات باران رو دریافت بکنه و بعد بر روی خودش اشکال مختلف رو به وجود بیاره.
این میتونه یک تعبیر باشه. بنابراین انسان میتونه یک عروج و نزولی داشته باشه. وقتی من به ذهن ناخودآگاه خودم وارد میشم توی فضای انتزاعی، گویی دارم به آسمان ها رجوع میکنم، با نردبانی نامرئی به سمت بالا حرکت میکنم. اونجا دچار احساس میشم، دچار دریافت میشم. ولی صد حیف که باید برگردم و پله ها رو نزولی طی کنم و بر روی زمین قرار بگیرم. اما دستاورد من چیست؟ دستاورد من احساس ها و مفاهیمی که به دست آوردم. و حالا وقتی برمیگردم بر روی زمین، یعنی همان چیزی که به عنوان ذهن شکلی در نظر میگیریم، آنجا میتونم اثراتی رو باقی بگذارم. یک مثال دیگه مطرح میکنم. شما میبینید که در نینامه جناب مولوی ایشون اشاره به نی میکنه و اشاره مستقیمی داره به این که نی میتونه ارتباطی بین فضای ذهن ناخودآگاه و ذهن خودآگاه ایجاد بکنه. و حتی میبینید که نی رو در وضعیت شکایت قرار میده، شکایتی که ناظر بر توقف آدم در فضای شکلی هست و بیدار کردن و هوشیار کردن او که شما، یعنی ای انسان، شما می توانید به فضای ذهن ناخودآگاه، تو اون فضاهای انتزاعی میتونید وارد بشید و احساسها و برداشتهای جدیدی داشته باشید. امیدوارم که ارائه این مقاله تونسته باشه کمک بکنه که شما هم به یاد ذهن ناخودآگاه خودتون بیشتر بیافتید.